همیشه منتظریم یه قهرمانی از راه برسه و ما رو نجات بده. بالاخره یه نفر سوار بر اسب سفید میاد و انتقام همه ظلمایی که به ما شده رو پس میگیره. اگه فلان کسک تو فلان کشور رئیس جمهور بشه دیگه تمام مشکلات ما حل میشه. فلانی اگه بیاد همه چی درست میشه. فلان چیز اگه اتفاق بیفته همه چی درست میشه. انتظار برای منجی و انتظار برای قهرمان آفتی که امروز به جان جامعه ما افتاده. سلام دوستان، من نویدم و اینجا پادکست سخن. قبل از اینکه سخن رو آغاز کنم میخواستم ازتون خواهش کنم حتما چنل یوتیوب من رو سابسکرایب بفرمایید و من رو توی سایر شبکه‌های اجتماعی هم دنبال کنید. فردوسی توی داستان بی‌نظیر ضحاک و فریدون داخل شاهنامه یه دوتا بیت پشت سر هم به کار برده که این دوتا بیت میتونم بگم شاهکار بی‌نظیری هستن که بعد از گذشت 1000 سال هنوز هم داره درد جامعه ما رو نه تنها در سطح کشور ما بلکه در سطح جهان بررسی میکنه و هنوز هم راه حل برای بیرون شد از خیلی از مشکلات اجتماعی و فرهنگی. فریدون فرخ فرشته نبود، ز مشک و ز عنبر سرشته نبود، ز داد و دهش یافت او نیکویی، تو داد و دهش کن فریدون تویی. خب دوستان، قبل از اینکه من اصلا وارد این دوتا بیت بی‌نظیر بشم یه چند کلمه ای راجع به داستان فریدون و ضحاک توی شاهنامه میخواستم صحبت کنم باهاتون که میخوایم بدونیم که چرا این داستان اینقدر مهمه. در سالهای اخیرم خیلی برای ما مهم شده. چرا بی‌نظیره؟ چرا شبیهش در دنیا وجود نداره؟ شاید اگر به اون نکته اصلی که داخل این داستان هستش ما بی توجه باشیم متوجه این موضوع نشیم که چرا این داستان یک شاهکار جهانیه، در دنیا اینقدر بهش توجه میشه. ضحاک که یک پادشاه غیر ایرانی هست در واقع موفق میشه جمشید رو شکست بده و حکمرانی ایران زمین رو به دست بیاره. ضحاک پادشاه عادلی نبوده و بر اثر دو بوسه شیطان که بر شونه های چپ و راستش شیطان میزنه، دو مار از شونه های ضحاک بیرون میان که خوراک این مارها مغز انسانهای جوان بوده. اینجا خودش خیلی خیلی نکته مهمیه. چرا خوراک مارهای روی دوش ضحاک مغز بوده و چرا مغز جوانان بوده؟ دوست دارم جواب این سوال رو شما توی کامنت ها بهم بدید. به نظر شما چرا باید مارهای روی دوش ضحاک مغز میخوردن و مغز جوانان ایران زمین رو میخوردن؟ حتما جواب این سوال رو بهم بدید و نظرتون رو برام کامنت کنید. در نهایت فریدون به همراهی کاوه آهنگر موفق میشن مردم ایران زمین رو قانع کنن که باید بر علیه ظلم و ستم بشورن و یک شورشی یا یک انقلابی پدید میارن که در نهایت منجر به شکست ضحاک و پادشاهی فریدون بر ایران زمین میشه. لازمه که من یه نکته رو یادآوری کنم، این که مفهومی به اسم انقلاب به این صورت که مردم یک کشوری، یک جامعه‌ای به این نتیجه و به این خودباوری برسن که میتونن خودشون با اتحاد و همدلی توده بشن و بتونن قدرت رو دست بگیرن، این مفهوم دوستان یک مفهوم کاملا جدید هست در دنیا و ما به زور تو همین یکی دو قرن اخیر از انقلاب روسیه، از انقلاب انگلیس و فرانسه به اینور تازه این مفهوم متولد شد. و قبل از اون به چه صورتی بود؟ قبل از اون اینطوری بود که یک پادشاهی انقدر پادشاهی میکرد که یه پادشاه دیگه بیاد و با این بجنگه و شکستش بده و خودش پادشاهی رو به دست بگیره. ابداً چنین مفهومی که مردم یک کشور شورش بکنن بر علیه قدرت حاکم
در طول تاریخ باستان وجود نداشته. اگر هم وجود داشته باشه احتمالاً تک و توک و برای اولین بار هستش که فردوسی چنین ایده ای رو مطرح میکنه که وقتی پادشاهی داره ظلم میکنه و ستم میکنه و به سطوح آورده مردم اون کشور رو، این مردم هستن که باید با اتحاد و همدلی خودشون تشکیل یک جامعه قدرتمند رو بدن و در واقع داد رو از اون پادشاه ظالم پس بگیرن. توجه کنید که فردوسی عزیز داره 1000 سال پیشینی در میده و مفهوم انقلاب به صورت امروزی که هست نهایتاً 2 الی 3 قرنه که توی دنیا وجود داره. تا قبل از اون اصلا نداریم توی هیچ کدوم از آثار کهن و ادبیات باستانی، هم در سراسر دنیا نداریم. شاهنامه و علل خصوص داستان فریدون و ضحاک به این دلیل و به خاطر این ایده پردازی بی‌نظیرش هست که توی دنیا حرف برای گفتن داره. خب اگه موافق باشید برگردیم سر موضوع اصلیمون که این 2 بیت شاهکار از شاهنامه فردوسی هستش. فریدون فرخ فرشته نبود. فرخ بچه‌ها یک صفتیه به معنی خوشبخت، خوش اقبال و در واقع صفت نیکیه که فردوسی میخواد اینجا به فریدون نسبت بده این صفت رو. فریدون فرخ فرشته نبود. فریدون از آسمون نیامده بود. یک موجود ماورایی نبود. هیچ قدرت و توانایی خاص و عجیب و غریبی نداشت که اون رو بخواد از سایر انسانها جدا کنه. فریدون یک انسان بود، یک انسان زمینی مثل من و مثل شما. فریدون فرخ فرشته نبود. ز مشک و ز عنبر سرشته نبود. فریدون هم مثل من و شما از پوست و گوشت و استخون و سلول و همه چیزهای دیگه ای که ما ازش تشکیل شدیم اونم تشکیل شده بود، نه از مشک و عنبر. مشک و عنبر بچه‌ها جفتشون 2 ماده خوشبو هستن که در جهان باستان از این 2 ماده برای به عنوان مصارف خوشبو کننده مثل حالا عطر و این چیزها استفاده میکردن. مشک رو از شکم آهو میگیرن، یک ماده طبیعیه که تو شکم آهو پیدا میشه، و عنبر رو از بدن نهنگ عنبر میگیرن. یک حالا نهنگ خیلی بزرگ جثه‌ای هستش که توی اقیانوس‌ها زندگی میکنه. اون زمان که دریانوردا برای شکار نهنگ میرفتن، اون چیز عمده‌ای که حالا دنبالش بودن چربی و پی نهنگ بودش که به عنوان سوخت استفاده میکردن توی چراغا و حالا پخت و پز و اینا. ولی خب ارزشمندترین ماده‌ای که صیادا میتونستن از نهنگ به دست بیارن در واقع عنبر بوده، چون خیلی گرون قیمت بوده و میدونستن که اگه اینو بتونن پیدا کنن دیگه نونشون افتاده توی روغن. پس فریدون ز مشک و عنبر هم ساخته نشده بود، مثل من و شما خیلی یک انسان معمولی بود. اینجاش خیلی مهمه. ز داد و دهش یافت او نیکویی. داد و دهش 2 کلمه کلیدی هستن اینجا. من توی اپیزودهای قبلی راجع به اهمیت واژه داد یه 3-4 دقیقه باهاتون صحبت کردم. داد یعنی عدالت و انصاف و دهش به معنای در واقع بخشایشگری و بخشندگی هستش. 2 کلمه کلیدی و بسیار مهم که فریدون رو تبدیل به قهرمان کردن. داد و دهش، عدالت و بخشایشگری. ز داد و دهش یافت او نیکویی. تو داد و دهش کن فریدون تویی. اینجا خیلی اتفاق مهمی داره میفته. فردوسی داره از من و شما دعوت میکنه که داد، انصاف و بخشایشگری داشته باشیم، بخشندگی داشته باشیم و در اون صورته که حالا میاد ما رو در آینه مقابل خودمون قرار میده. اولش میاد توضیح میده، میگه فریدون که از آسمون نیومده بود که اونم یک انسان معمولی بود، تو هم میتونی فریدون باشی. مگه فریدون چی کار کرد که شد قهرمان؟
داد و دهش. تو هم بیا داد و دهش رو انجام بده، اون وقت تو هم مثل فریدون میشی قهرمان، میشی قهرمان زمان خودت، میتونی جامعه خودت رو نجات بدی با این دوتا کلمه و این دوتا عنصر مهم، داد و دهش. خیلی نسخه جالبیه که فردوسی از 1000 سال پیش برای انسان امروزی انگار میدونسته که 1000 سال بعد من و شما امروز درگیر چه چیزی هستیم و این رو برای ما گفته، برای ما سند کرده، ارسال کرده برامون و برامون به یادگار گذاشته. در جامعه امروزی ما خیلی مهمه که ما به جای انتظار برای منجی، به جای اینکه همش بنشینیم خونه و منتظر باشیم که یک نفر دیگه بیاد گره از کار ما باز کنه، به این خود باوری و به این عملگرایی برسیم که ما مسئول بهتر کردن حال خودمون و بهتر کردن وضعیت جامعه خودمون هستیم. به نظر من خیلی خیلی درس و نصیحت مهمی بود که فردوسی میخواست به ما بگه و داستانهای اساطیری ما، اساطیر کهن ما این رو ناخواسته، حالا خواسته یا ناخواسته، به نسل‌های بعد خودشون منتقل کردن. خیلی مهمه که ما بخونیم، بدونیم، کنجکاو باشیم در مورد این مسائل. امیدوارم که این چند دقیقه‌ای که با هم دیگه وقت گذروندیم براتون مفید بوده باشه. اگر مفید بوده لطفاً حتما ویدیوهای منو لایک کنید. حتما اگه فکر میکنید به درد افراد دیگه‌ای هم میخوره این محتوا، با دوستانتون به اشتراک بذارید و من رو معرفی کنید به دوستانتون. من نویدم، اینجا پادکست سخن. خیلی ممنونم که تا اینجا با من همراه بودید. بدرود.